یه بافت اما در 2 سایز متفاوت. طرح این بافت یکیه. این رو من به عنوان زیر بشقابی بافتم، این رو به عنوان رومیزی. شما میتونید کار رو بزرگتر یا کوچیکتر ببافید. حتی این طرح رو میتونید به عنوان زیر لیوانی هم ببافین و استفاده کنید، یا حتی از این اندازه بزرگتر ببافین و یک رومیزی خیلی بزرگ داشته باشید. تا انتهای ویدیو با من همراه باشید که تکنیک های بزرگ بافتن و کوچیک بافتن این پترن شیک قلاب بافی رو بهتون آموزش بدم. برای بافت این پترن زیبای قلاب بافی من از ترکیب 2 رنگ توسی و کرم استفاده کردم. نخی هم که باش این کار رو بافتم قیتان ماکارون هستش. این مارک نخم هست. قلابی هم که باش میبافم قلاب شماره 2 هست. برای شروع کار ما باید یک حلقه ماجیک رینگ یا جادویی بزنیم. ببینید به این صورت نخ رو دور 2 تا انگشتمون میپیچیم، قلاب رو از این زیر عبور میدیم، یک پایه میبافیم که نخ روی بافت فیکس بشه. حالا شروع میکنیم به زدن زنجیره. 3 تا زنجیره میزنیم که برابر با یک پایه بلند هست. بافت ما به صورت پایه بلند با حد فاصله زنجیره ها هست. 3 تا زنجیره‌ای که ما زدیم یک پایه حساب میشه. یک زنجیره اضافه تر میزنیم، یعنی 4 تا زنجیره میزنیم. حالا پایه بلند رو داخل حلقه میبافیم. یک زنجیره، یک پایه بلند، یک زنجیره، یک پایه بلند تا انتهای رج. تعداد پایه هایی که باید داخل حلقه ببافیم 12 تا پایه بلند هست. خب من 12 تا پایه بلند داخل حلقه بافتم. یک زنجیره میزنم و میام به 3 زنجیره شروع کارم. 1 2 3 روی زنجیره سوم با پایه بست این قسمت رو اتصال میدم. دوباره شروع میکنم. 3 تا زنجیره میزنم که یک پایه بلند هست. حالا میام زیر این زنجیره‌ای که اینجا داشتم رو 2 تا پایه بلند میبافم. 1 و 2. روی پایه بلند یه دونه پایه بلند. به این قسمت زنجیره ها که رسیدیم از این قسمت زیر 2 تا پایه بلند. خب این رج رو به این صورت ما میبافیم. این رج رو ما بافتیم. تعداد پایه های ما باید 36 تا پایه بلند بشه. آخرین پایه رو که بافتیم میایم به شروع رج. 3 تا زنجیره داشتیم. 1 2 3 روی زنجیره سوم با پایه بست به این صورت اتصال میدیم. برای رج بعد دوباره 3 تا زنجیره میزنیم. 2 3 روی پایه بلند بعدی، یعنی اینجا یه دونه پایه بلند میبافیم. 2 تا زنجیره. 1 2 از قسمت پایین این خونه رو رها میکنیم، میایم روی پایه بعدی پایه بلند میبافیم. 2 تا زنجیره. معذرت میخوام. بعد از اینکه این پایه بلند رو بافتین یه پایه بلند روی پایه بعدی باید ببافین. یعنی میشه 2 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره، از پایین خونه رها میکنیم. 2 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره، از قسمت پایین این خونه رو رها میکنیم، نمیبافیم، میایم روی پایه بعدی پایه بلند میبافیم. یه دونه و روی پایه بعد هم یک پایه بلند دیگه. خب این رج رو به این صورت ما میبافیم. خب ما این رج رو کامل کردیم. 2 تا زنجیره رو میزنیم
و میاریم کار رو به 3 زنجیره شروع کار 1 2 3 روی زنجیره سوم با پایه بست اتصال میدیم. بافت ما به این صورت میشه. حالا برای رج بعد 3 تا زنجیره شروع کار با 3 زنجیره هست. میایم روی پایه بلند بعدی اینجا 2 تا پایه بلند کنار هم میبافیم 1 و 2. روی این زنجیره ها 2 تا زنجیره داشتیم، از قسمت پایین 2 تا پایه بلند میبافیم 1 و 2. به این قسمت از بافت که رسیدیم روی اولین پایه رو یه دونه پایه بلند میبافیم، روی دومی رو 2 تا پایه بلند 1 و 2. پس این رج به ترتیب این قسمتی که اینجا آموزش دادم بافته میشه. خب این رج رو ما کامل کردیم. تعداد پایه بلندهای ما باید 60 تا پایه بلند بشه. حالا میاریم به 3 زنجیره شروع کار 1 2 3 روی زنجیره سوم با پایه بست اتصالمون رو میدیم. حالا باید تکرار این رج رو دوباره ببافیم. 3 تا زنجیره میزنیم، 1 پایه بلند حساب میشه. میایم روی پایه بلند بعدی یعنی اینجا یه دونه پایه بلند میبافیم. 2 تا زنجیره از قسمت پایین این رو رها میکنیم. میایم روی پایه بعدی یه دونه پایه بلند 1 روی پایه بعدی هم یه دونه پایه بلند. دوباره 2 تا زنجیره از قسمت پایین یه خونه رو رها میکنیم. میایم روی خونه بعدی پایه بلند میبافیم 1 و 2. ببینید تکرار این رج رو ما برای این قسمت میبافیم. بعد از اینکه این رج رو بافتین تکرار این رج رو میبافین، یعنی باید کار رو به این قسمت وصل کنیم و این قسمت از بافتمون رو ببافیم. خب این رج رو هم من بافتم. 2 تا زنجیره آخرم رو میزنم و میام کار رو به 3 زنجیره شروع وصل میکنم 1 2 3 روی این قسمت با پایه بست اتصال میدم و این رج هم کامل میشه. حالا باید تکرار این رج رو ببافیم. 3 تا زنجیره میزنیم 1 2 3 میایم روی این پایه بلند رو 2 تا پایه بلند میبافیم 1 یکی هم همینجا 2. به این قسمت زنجیره ها رسیدین 2 تا پایه بلند 1 و 2 روی پایه بلند اول یه دونه پایه بلند، روی پایه بلند دوم 2 تا پایه بلند 1 یکی هم دقیق کنار همین و 2. به همین صورت ما این قسمت رو میبافیم. به اینجا که رسیدیم اتصالمون رو میزنیم. هر چی بخوایم کارمون بزرگتر باشه باید تکرار همین رج ها رو تا رج های بیشتری ببافیم که کارمون بزرگتر بشه. این دیگه اختیاری هست که شما دوست داشته باشین کار رو بزرگتر ببافین یا نه. خب ببینید بافت من به این صورت شده. من دیگه میخوام این رو کوچیک ببافم، دیگه کار رو ادامه نمیدم. اگر شما بخواید بزرگتر ببافین باید تکرار همین رج ها رو، تکرار این 2 رج رو تا اون اندازه‌ای که دوست دارین کارتون بزرگ بشه ببافین تا کارتون بزرگتر بشه و به اندازه دلخواه برسه. خب ما آخرین پایه بلند رو که بافتیم میایم به 3 زنجیره شروع کار با پایه بست اتصال میدیم. حالا ما باید این رج رو ببافیم. برای بافت این رج 3 تا زنجیره میزنیم که میشه 1 پایه بلند. بافت ما میشه 1 پایه بلند 1 زنجیره. از قسمت پایین باید این خونه رها بشه. خب 3 تا زنجیره رو زدیم، 1 زنجیره اضافه تر که میشه 4 تا زنجیره. حالا از قسمت پایین نگاه کنید، این پایه بلند رو رها میکنیم، روش بافت نمیزنیم، میایم روی پایه بلند بعدی دوباره بافت پایه بلند میزنیم. 1 زنجیره از قسمت پایین 1 خونه رها میکنیم، میایم روی خونه بعدی 1 پایه بلند میبافیم. دوباره 1 زنجیره، 1 خونه رو رها میکنیم، میایم روی خونه بعدی 1 پایه بلند. به این صورت ما این رج رو میبافیم. به انتهای رج که رسیدیم
یک زنجیره میزنین و کار رو به 3 زنجیره شروع وصل میکنید روی این پایه. رج جدید تکرار همین رج هست، با این تفاوت که ما این زنجیره ها رو 2 تایی میزنیم. خب 3 تا زنجیره برای شروع کار. حد فاصله پایه بلند هامون 2 تا زنجیره هست، پس 5 تا زنجیره مجموع زنجیره ها برای شروع کارمون هست. حالا میایم روی پایه بلند، یه پایه بلند میبافیم، 2 تا زنجیره، 1 2، میایم روی این پایه بلند رو دوباره بافت پایه بلند میبافیم، 2 تا زنجیره، 1 2، روی پایه بلند، یه پایه بلند بافته میشه. این رج رو هم ما به این صورت دور تا دور رو میبافیم. به انتهای رج که رسیدین 2 تا زنجیره میزنید و کار رو به 3 زنجیره شروع کار وصل میکنید. ما از اینجا 5 تا زنجیره داشتیم. روی زنجیره سوم 1 2 3. زمانی که این کار رو انجام میدید 2 تا زنجیره حد فاصله این پایه بلند ها هست که سر جای خودش قرار گرفته. خب حالا برای رج بعد دقت کنید، ما از همینجا شروع میکنیم، 3 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3، میایم روی پایه بلند بعدی یه دونه پایه کوتاه میبافیم، یعنی این 3 زنجیره رو روی پایه بلند وصل میکنیم. دوباره 3 تا زنجیره، 1 2 3، میایم روی پایه بلند بعدی با بافت پایه کوتاه این 3 تا زنجیره رو اتصال میدیم، 1 2 3، میایم روی پایه بلند بعدی. حالا اینجا رو دقت کنید، اینجا دیگه 3 تا زنجیره نمیزنیم، 6 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3 4 5 6. از قسمت پایین این پایه رو بافت نمیزنیم، میایم روی پایه بعدی رو بافت میزنیم و با پایه کوتاه این 6 تا زنجیره رو اتصال میدیم. دوباره 3 تا زنجیره، 1 2 3، روی پایه بلند بعدی اتصال، 1 2 3، روی پایه بلند بعدی با پایه کوتاه این 3 تا زنجیره رو اتصال میدیم، 1 2 3، روی پایه بلند بعدی اتصال میدیم. یعنی ببینید ما از این پایه های 3 تایی 3 بار میبافیم، از این 6 تایی یه دونه میبافیم. حالا 6 تا میزنیم، 1 2 3، 6 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 6. این پایه رو رها میکنیم، میایم روی پایه بلند بعدی یه دونه بافت پایه کوتاه میزنیم و این قسمت هم اتصال خورده میشه. دور تا دور رو ما به این صورت میبافیم. ببینید به انتهای رج که میرسیم باید پایه‌ای که میبافیم 6 تا زنجیره باشه، چون شروع کار با 3 تا زنجیره بوده، به این صورت آخری باید 6 تا باشه. خب ما 6 تا زنجیره رو میزنیم، 1 2 3 4 5 6، میاریم به روی اولین پایه بلندمون روی این قسمت اتصال میدیم، اینجا رو با پایه بست اتصال بدیم. حالا برای رج بعد میایم زیر این 3 تا زنجیره، زیر این قسمت با پایه بست بافت رو میرسونیم به این قسمت. حالا 3 تا زنجیره، 1 2 3، میایم روی این 3 تا زنجیره‌ای که اینجا داریم از این قسمت زیر داخل این فضا یه دونه پایه کوتاه میبافیم. دوباره 3 تا زنجیره، 1 2 3، میایم اینجا این زیر با پایه کوتاه کار رو اتصال میدیم. حالا به این قسمت 6 تایی که رسیدیم ما باید 4 تا پایه بلند ببافیم، 1 2 3 و این هم 4. 2 تا زنجیره، 1 2، 4 تا پایه بلند این قسمت از بافت داخل همین حلقه 6 تایی، 1 2 3 4. خب 4 تا رو که زدیم میایم روی این قسمت از این زیر با پایه کوتاه
اتصال میدیم. 3 تا زنجیره 1 2 3 میایم روی این فضا از این قسمت زیر با پایه کوتاه اتصال میدیم. 3 تا زنجیره 2 3 میایم این قسمت با پایه کوتاه اتصال میدیم. حالا داخل این 6 تا زنجیره یعنی این فضا رو مثل این قسمت میبافیم. 4 تا پایه بلند 2 تا زنجیره 4 تا پایه بلند. این رج رو ما به این صورت میبافیم. خب ببینید این رج رو هم من بافتم و بافت ما به این صورت میشه. حالا ما داخل این فضا رو 4 تا پایه بلند بافتیم. شروع رج ما از اینجا بوده. پس میایم داخل این فضا با پایه کوتاه اتصال میزنیم. 3 تا زنجیره 1 2 3 میایم روی این 3 تا زنجیره اینجا از این قسمت زیر اتصال میدیم. ببینید ما برای این قسمت از بافت 3 بار بافته بودیم. 1 2 3 رج بعد شد 2 تا. این رج که آخرین رجه شده یه دونه. حالا میایم اینجا روی این 4 تا پایه بلندی که داریم روی هر پایه رو یکی یه دونه بافت پایه بلند میبافیم. 1 2 3 و 4 میرسیم به این قسمت که 2 تا زنجیره داشتیم. اینجا رو ما 2 تا پایه بلند کنار هم میبافیم. 1 و 2 یعنی 4 تا پایه بلند ما تبدیل شد به 6 تا پایه بلند. 2 تا زنجیره 2 تا پایه بلند داخل همین فضا کنار این 2 تا پایه بلند دیگه میبافیم. 1 و 2 حالا میرسیم به این 4 تا. روی هر کدوم از پایه بلندها یه دونه بافت پایه بلند. 2 3 و این هم 4. الان رسیدیم به این قسمت از بافت. میایم این زیر با پایه کوتاه اتصال میدیم. 3 تا زنجیره 1 2 3 میایم روی این قسمت دوباره با پایه کوتاه اتصال میدیم. این قسمت از بافت تکرار اینجا هست. ما این رج رو هم به همین ترتیب میبافیم. خب ببینید من این رج رو هم بافتم. الان باید رج آخر رو ببافم که میخوام تغییر رنگ بدم، یعنی میخوام نخم رو عوض کنم. اینجا میام کارم رو قیچی میکنم، این نخ رو آزاد میکنم که بافتم شکافته نشه. حالا با رنگ جدید کارم رو شروع میکنم. من میخوام از رنگ کرم استفاده کنم. میام کارم رو از این قسمت از این زیر نخم رو میارم داخل بافت. کاری به این تیکه نخ نداشته باشین. قلاب رو بیارین زیر این فضای 3 زنجیره‌ای کنین. نخ رو به این صورت جلوی قلاب گیر بدید و بیارید به سمت بالا. یه دونه پایه کوتاه این قسمت میبافین. خب حالا میاین اینجا روی این 6 تا پایه بلند میبافین. به این فضا که رسیدین 2 تا پایه بلند میبافین که مجموعش میشه 8 تا پایه بلند. این نخ شروع کار رو مثل من نگاه کنید، با دست نگه دارید و همزمان بیارین داخل بافت و ببافین به این صورت. یه پایه بلند 1 2 3 4 5 و این هم 6. 2 تا داخل این فضا. این نخ رو دیگه کاری بهش ندارم، بعدم قیچیش میکنم. 1 2 اینجا ببینید ما باید از این قسمت پیکوت ببافیم. برای بافت پیکوت 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 خب 3 تا زنجیره میزنیم. میایم اینجا این رشته نخ و این رو میگیریم، نخ اصلی رو از زیر این 2 تا و در نهایت از داخل نخ روی قلاب عبورش میدیم. به این صورت پیکوت ما بافته میشه. دوباره 2 تا پایه بلند کنار این 2 تا پایه بلند یعنی داخل این فضا میبافیم. 1
2. حالا 6 تا پایه بلندی که داریم رو روی هر کدوم یه دونه بافت پایه بلند 1 2 3 4 5 و 6. 2 تا هم که از شروع داشتیم، از اینجا داشتیم، مجموعش میشه 8 تا پایه بلند. به این قسمت که رسیدین یه دونه پایه کوتاه از داخل این فضا میبافین و این قسمت از بافت تکرار همینجا هست، یعنی ما این قسمت ها رو تکرار این قسمت رو میبافیم تا بافت ما کامل بشه. خب ببینید من الان رسیدم به اون پایه‌ای که اینجا نخم رو قیچی کرده بودم. میام روی این یک پایه رو هم پایه بلند میبافم. حالا میام کارم رو، نگاه کنید این نخ رو بکشید که بافت سفت بشه. میام کارم رو به این زنجیره شروع کار، پایه کوتاه شروع کار که از اینجا زدیم، قلاب رو زیر این دو رشته نخ میبرم، نخم رو از زیر این دوتا رد میکنم، در نهایت هم از نخ روی قلاب. حالا این نخم رو قیچی میکنم، نخ کرم رو از داخل بافت این رو آزاد میکنم. این دوتا نخ رو نگاه کنید از سمت پشت به هم یه دونه گره محکم بزنید، بعد از لابلای بافتتون این قسمت ها رو رد کنید. نگاه کنید این رو یه دونه گره محکم بزنید که کار شکافته نشه. بعد نخهای اضافه رو بیارین داخل بافت از این قسمت ها، مثلا توسی توی این قسمت ها، کرم هم توی این قسمت ها. بعد کلا اضافهش رو قیچی کنید و کارتون تکمیل میشه. این یک رشته نخی که اضافه از این قسمت داشتین اینا رو هم کامل قیچی کنید و کارتون کامل میشه. ببینید این میشه بافت رومیزی یا زیر بشقابی های ما. یک طرح اما توی دو تا سایز متفاوت. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشین. ممنون میشم که پست رو لایک کنید، حتما با دوستانتون، مخصوصا کسایی که به این گونه بافت‌های قلاب بافی علاقه‌مند هستن، پست رو ارسال کنید و اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردین این کار رو انجام بدین، چون آموزش‌های بروز و ترندی پیش رو داریم.